جنوت بختوار سولود مبشر کسب معلمی 35 سال در مکتب درس خواندم فن زبان ادبیات تاجیک. یعنی در برابر معلمی من آستان یعنی آستانخانه بگردن مجبور باید می نگاه بین سرم اجان تازه آزادات سرم اجان یعنی درباره بعضی انا چیز همین میمونیست که وایزن سه تم درباره ماستان درباره چیزی تاریخی بیاید باید روز نقد سرم زی وظیفه اماتون خیلی یعنی مودی و خون قدیما نشیمنگوی خلق بیت بود قدیما آدم خلقش زندگی کرد تو تقریبا نیاد نو زندگی بکرد سبوت طرفی دریان خب از بس که وقت سراد نتود یا سمترات سانترم بازود رفت آمد کرد خب مرایت اتسام مردمان تا بود نشانش تقریبا یا کم داور بود کم خلق بود خب کم نزود بود هاش سب دستن تقریبا چیزی یادگاری چیش بود خب یادگاری علمی خب تاریخی می مثال الدور القديم اسكو مودي وخون كارواني چیزی شد سبوتراب ستاب اختویم تا غرب طرف اختوی هم کاروانش شد هیچ خطی شاهدی است که مثال آدم مودی وخون خلقش زندگی کرد. من شخصا درباره تاریخی وخون که مثال سکوم دوران درم کم خلقیاتی زندگی کرد مخصوصا مردم زبان چه مردم وخون سکوم دوران درم چیز بید مقیمی بید آدم تاریخ نگارش خانن که 3000 سال میست آدم وخونی زندگی نکرد وخونیش تا دوره اسلام از ساله دویم وخون مردم بعدم از چیز میلادی و استایست سمتانه گوخی جام بید وخون مردم چکم وقتن جایم ویز درباره تاریخی ابی ویزاک انیق معلوم ناست دوودی چی میوندو وودی راشت ی جایته و خیار خانه بعضیش خانه که مردم یوخون اتساجی این باز بعضی جایش خانه خالقش خانه که وخیش چیز موز شمالی افغانستان موز بعضی خانه که مردم وادی زرافشان وز برای که بعضی موضعی شاید سه گیاه که نیم خالی سه اشگو ات وطن مردم وخیت بود. خب تاریخ ازی که بعد از اونه که مردم وخون خواهد که جاین بعد تخت تاز امیر تیمور بس که مردم چیزی از همه پیش شیعه اسماعیلی به تعقیب کرد مردم مجبور بود که تم کوهستانی خیر رنگ همچون گریزا ایم جایی خزر چیز جای زندگی انتخاب کرد ما در نتیجه هم خلق قدرم مسکونی بیته من نقصان که با مردم بعضی چیزم واسه سمرقند بخارا بعضی واسه چیزم بعضی چی ایران ممکن واسه بعضی ممکن چیزم واسه افغانستان بعضی حدود افغانستان مادم مسکونی بیت و وقتی دور قدیم آدم قی چیزش برد قلعه‌اش برد و بعض جای تاریخی که یا به اچکنیش که یا چیز بود از وقتی یا بنیاد سکر خط بابسه و چور معلوم ناست. هذا تاریخ آثار تاریخی بعض قلعه‌اش معلوم که یا به کوی یا به شد کم دور
بود کوم زندگی کرد. سکشتن قدیما شو قدم وادی و خونته ادون نم سبوچ نگار بودن زنگ بودن مثلا لنگار بودن یا بودن درم برانگ یا نمرا رشت بیچ کود شلوغ و رشت خاربت سکشتن چیز بود نمیدیگه مداری یا جوی بایم که هم زبانی و خونی در می وادی و خون ترو لهجه ترو منطقه جدا است. داشتن تو چیز تو اشتخار یه لهجه حساب است. برونقا جت فرق سرد. یعنی زمینگن تو دریش تو شرگین یم یه منطقه جدا است که یم زیگ است. چیزن یکم فرق سرد. باز زیگوندن تانا. زیکون جت فرق سرد. همین مثال نمیدیگت مردن داشت مردن تو اشتخار یابن هم جهت لغاتن فرق سرد. یعنی آهنگناکی جهت فونتیکی تلفظ کلمه زدن ممکن فرق سرد و چیزن اشتخار مرانه. یعنی بیشتر در لغات فرق سرد. مثلا کیش مردن مسار مردن زیگمان مردن زنگ مردن یا موز اب گویش سکنه سیکور تو دیگه کنن گویش اب آهنگ گویش سبرانگ مردن فرق سرد. بیشتر وقت دی چیز آهنگی تلفظ آهنگ نوکی تلفظ یعنی جهت لغاتن مثال بدن سکنن تاش سک تاش خنن تاش یاش وجاک خنن سک وش خنن یاش وش خنن سک پیش راندن یاش خنن پیش راندن نجاتن فرق سوس بولاجا چیزن لغاتن مثلا یعنی غاب بیشتر آهنگناکی چیز سرد. یعنی یه خیلی گوییشه که در آخر دیش که همش اشتخاربی یا نمیدگتی کورس خواهد. یا مثلا کیشنی کلی جلسه بیم اگر نمیدیش او که کیش نورس که زیک او دیش که کیشنون. آهنگناکی چیز زیک تو تلفظ یعنی چیز تو حرکات یا چیز بکن ما.